حضرت موسی در دل خود گذرانیدن پروردگارا برای ما جنت میگویی، نعمتهای جنت میگویی و من میدانم که پیغمبرهای تو همه وارد جنت میشوند، منم از آن جمله. لکن من در جنت همراه کی هستم؟ همراه کی هستم در جنت و همسایگی کی در من قرار دارم؟ خداوند ندا کرد موسی تو همراه یک قصاب در جنت سکونتی میکنی و هم صحبت میشه. حضرت موسی میگه در حیرت افتادن، قصاب؟ گفتن بله، همراه یک قصاب تو در جنت همراه میشوی. حضرت گفتن اون قصاب کیست؟ گفتن در فلان شهر سکونتی میکنن. حضرت میگه از مکان خود سفر کردن و بر آن شهر رسیدن. نگاه کردن که یک قصاب عادی هست، عملش مثل عمل همین آدم های عادی هست، دیگر هیچ عملی نداره. تا بیگاه میگن همین قصاب نظارت کرد، نگاه کرد. بعد این میگه بیگاه که شد حضرت موسی خودش را معرفی نکرد، شناس نکرد، بلکه گفت مسافر آیا در خانه خود راه میدهی؟ ما مسافر هستیم. گفت بله، البته به البته، مرحمت گفته. از پس این قصاب میگه روان شد. وقتی میگه در خانه قصاب در آمدم، در یک خانه مرا شیناند. البته اون وقتا این قصرها و این 3 ایتاژ و 5 ایتاژ خانه ها نبودن، مگر یک خانه یا 2 کلبه‌ای داشتن خلاص. میگه شیناند و حضرت پیش از آن که نزد من دسترخوان پرتاید و آنچه در خانه دارد پیشنهاد کند، اولا نگاه کردم، میگه در کنج خانه یک سبدی بود که پر از پخته بود و در داخلش میگه یک زنی خیلی برجا مانده افکار در داخل همون سبد بود. میگه حضرت میگه نزدیک شدن، با دست خود میگه طعام دراز میکردن، بر دهان او کس آب میدادن. وقتی که سیر شد میگه دستش میگه مادر برداشت، یک دعای داد میگه و قصاب میگه از خانه بیرون شد. وقتی میگه این قصاب از خانه بیرون شد، من نزد سبد حاضر شدم و گفتم مادر السلام علیکم، شما کی هستین؟ گفت من مادر همین قصاب هستم، سالهای زیادی رنج دارم، مصیبت دارم، بیماری دارم، لیکن الحمدلله که این فرزند من دایم در فکر نفقه من هست، شکم و لباس من و جای خواب من دائم عیان کردگی هست. میگه گفت مادر عزیز، آیا یگان امید، آیا یگان دعا، آیا یگان درخواست مقصد داری؟ گفت ای مسافر، گفت فقط یک امید دارم و دائم دعای من همین است که این فرزند من بعد این قدر مهربانی هایی که بر من میکند، خدایا در جنت در همسایگی حضرت موسی باشد. فقط دعای من گفت همین است. میگه حضرت موسی گریان شدند و گفتن مادر، گفتن یک شادیانه بر من بده، یک هدیه بر من بده، زیرا که همان موسی که تو میگوی همان موسی من هستم و همان پیغمبر من هستم و دعای تو در نزد خدا اجابت یافت و این فرزند تو در جنت همراه من هست. خوش به حال اون فرزندهایی که همراه پیغمبرها و همراه شهدا در جنت از پشت چی؟ از پشت خدمت کردن در حق پدر و مادر هست. رسول اکرم در حدیثهای فراوان خود به ما و شما خبر میدهد کسی که سحر از خواب میخیزد مرضیاً لابویه، هر وقتایی که سحر بیدار می شود پدر و مادر از او راضی هست، پدر و مادرش راضی هست. مادامی که پدر و مادر راضی شد، رسول الله چی گفتند؟ له بابان مفتوحان الی الجنه. وقتی که پدر و مادر سحر که از تو راضی باشند، 2 دروازه از دروازه های جنت بروی تو کشاده ایستادگی منتظر تو هستند.
و من امسا مثل ذالک، اگر تا بگه هم که راضی ایستند، رسول الله گفتند اون دروازه ها هم گشاده منتظر این فرزند هستند. و این کان واحدا فواحد، رسول الله گفت اگر یک تش راضی باشد، یک دروازه جنت برای تو گشاده است. و اگر شخص سحر میخیزد در حالتی که مسخیتا لابویه، پدر و مادر از او راضی نیست، یعنی با او فرزند قهری هستند یا ملال هستند، رسول الله چی گفتند؟ کان له بابان مفتوحان الی النار، دو دروازه از دوزخ برای این فرزند گشاده ایستادگی هست. و من امسا مثل ذالک، اگر تا بگه این پدر مادر راضی نشد، اون دروازه های دوزخ برای این فرزند چی هستند؟ گشاده و منتظر این فرزند هستند. و این کان واحدا فواحد، اگر یکی همین هم غضبناک باشد، میگه ملال باشد، ناراضی باشد، یک دروازه دوزخ برای این فرزند منتظر است. لکن در دوام رسول الله چی گفتند؟ و این ظلم و این ظلم و این ظلم، 3 بار گفتند اگر چنده که پدر مادر تو ظالم باشد، پدر مادر تو ظالم باشد، پدر مادر تو ظالم باشد، اگر چند پدر مادر ظالم هم باشد، تو چیکار کن؟ تو خدمتی در حق پدر مادر برای خود روا ببین و خدمت از اونها کنده نکن. زیرا خدا را بین در سوره همین لقمان و ما و شما چی میگوید؟ امروز بسیار جوان ها میآیند پیش ما، سوال میکنم پدر من فلان گپ گفت، آیا من در همین گپ خلافی اگر پدرم کار کنم چی میشود؟ خیلی خوش به حالشون که سوال میکنند و جواب خودشون هم میگیرند. خداوند در قرآن به ما و شما تذکر میدهد، میگوید و این جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما و صاحبهما فی الدنیا معروفا. صدق الله العظیم. سوره لقمان است. خدا میگوید اگر پدر و مادر بر کدام شما ای فرزندها امر کنند این که فرزند من با خدای خودت مشرک شو، یعنی شریک در ذات خدا بیا، یا میگویم فرزندی من نماز نخوان، فرزندی من روزه نگیر، فرزندی من مالداری زکات نده، فلا تطیعهما، این پدر و مادر بزم این قدر احترامی که دارن تو اطاعتشان نکن. در حالتی که به خدای خود گناهگار شیدند، پدر و مادر تا اطاعت نکن. و صاحبهما فی الدنیا معروفا، لیکن اگر چند پدر تو کافر هم باشد، مشرک هم که باشد، مفسرای قرآن زیاده از 10 تفسیر ما در خانه داریم، همش چی میگن؟ و صاحبهما فی الدنیا معروفا، با این پدر کافر، با این پدر مشرک تو چکار کن؟ معامله خوب کن، در حق اینها خدمت کن. و در بین باز چکار میکنی؟ همون پدر و مادر دکتی وقتی خدمت کردی، مهربانی کردی، شاید که چکار کند؟ شاید که این هم باز در دلش خداوند یک ترحم و در دلش خدا یک توفیق جایگیر کند و باز به سوی اسلام چکار کند؟ رجوع کند از حساب خدمت شما. حتی حضرت موسی را میگوید در روایت ها میآید که وقتی که بالای کوه طور میرفت با خدای خود میگد نازیده گپ میزد، می نازید که ما با خدای خود چکار میکنیم؟ یعنی سخن میگوییم. البته و کلم الله موسی تکلیما، این جای حقیقتش است، این یگان افسانه و یگان حکایه نیست، زیرا خدا میگوید که موسی از پیغمبرها کسی بود که همراه من صحبت میکرد، همراه من سخنرانی میکرد. حضرت موسی میگد بالای همون کوه طور میبرامد و بناز با خدای خودش چکار میکرد؟ صحبت میکرد و احکام و ارکانها را می آورد بر امت خودش می رساند. روز از روزها میگه حضرت موسی بالای همین کوه طور با خدای خود میگه راز میگفت. خداوند خطابش کرد، موسی گفت تا امروز اگر یاد داشته باشی تو بناز گپ میزدی، می نازیدی، از امروز اعتباراً نزد خدای خودت با ادب باش، احتیاطانه گپ بزن، زیرا تا امروز مادری تو زنده بود از پسی تو دعا میکرد پروردگارا فرزند من وقتی که نزد تو میآید مبادا بنده هست، یک لغزش میکند، سهوی میکند، خدایا تو این را ببخش و بر این غضب نکن. امروز مادری تو از دنیا گذشت، دیگر تو ناز بردار نداری، نزد خدای خود با ادب باش.
با احتیاطانه پسر، زیرا یگانه کسی که دلپوری تو بود و در حق تو دعا کن بود این مادری تو بود که از دنیا گذشت. خوش به حالی شما فرزندای عزیز، برادرای عزیزی که احترام پدر و مادر دارین. کدام شما اگر با پدر و مادر ملالم که باشین امروز چیکار کنین؟ رفته بعد شنیدن این سخنها اگر شما ایمان کامل داشته باشین، ترسی از خدا داشته باشین، باوری بر قبر روز قیامت داشته باشین، از پدرهای خود مادرهای خود عذرخواهی کنین، قدمهای اونها را بوسه کنین و اونها را احترام کنین. انشاءالله خداوند شما را چکار میکند؟ همه گناه شما را مغفرت میکند. حتی پدر و مادرم بعد بخشش فرزند انشاءالله باوری دارم که اونها یک صندوق رحم هستند، یک سیله رحم هستند، از فرزند در حال چکار میکنند؟ گذر میکنند و فرزند خودشان میبخشند.